ازتون میخوام یک هانیمون بهشتی رو تصور کنید. آبهای شفاف، صخره‌های مرجانی و بوسه و عشقی بی انتها بین یک زوج. اما توی این چنل تمام اتفاقات شگفت‌انگیز تبدیل میشه به یک سقوط در تاریکی. با من همراه باشید تا به اعماق جنایات شیرجه بزنیم. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک پرونده جنایی واقعی و به جزئیات و ابعاد مختلفش با هم دیگه میپردازیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید. واقعیت من داشتم چند وقت پیش توی گوگل برای خودم میچرخیدم که یک سلفی خیلی نظرم رو جلب کرد. سلفی که به نظر خیلی ساده میاد، اما وقتی که یک مقدار زوم میکنید این سلفی رو میبینید پشت سر یکی از آدمها یک جسد وجود داره. بیشتر راجبش تحقیق کردم و دیدم بله، این عکس یک عکس ساده نیست و یک پرونده جنایی، یک داستان عجیبی پشتش پنهان شده. پرونده امروز راجع به یک زوجیه که میخوایم بریم باهاشون آشنا شیم و این زوج قراره با هم ازدواج کنن. خانومی به نام تینا واتسون و همسرش گیب واتسون. خب پلن کردن برای مراسم ازدواج هم میتونه خیلی هیجان انگیز باشه، هم استرس‌زا. تینا بیشتر از گیب در مورد ازدواج مضطرب بود. تینا و گیب هر دوشون 26 ساله بودن، اما قبل از ادامه ماجرا یکم میخوام بیشتر از هر دو بهتون بگم. تینا 13 فوریه 77 توی آلمان متولد شد، اما وقتی نوزاد بود خانواده‌اش مهاجرت کردن به آمریکا. تینا فرزند بایولوژیکال تامی و سیندی پدر و مادرش نبود و وقتی سنش خیلی کم بود به سرپرستی قبولش کردن. متاسفانه هیچ اطلاعاتی در رابطه با خانواده خونیش بایولوژیکالش وجود نداره. نخواستن این اطلاعات رو منتشر کنن. من حداقل چیزی پیدا نکردم. اما اون چیزی که مهمه اینه که تینا دوران کودکی بسیار نرمال و سالمی رو داشت. پدر و مادرش هر کاری میکردن، تمام تلاششون این بود که بتونن برای تینا یک زندگی خوب و عالی رو فراهم کنن. مهم بود براشون که تینا توی زندگیش همیشه احساس شادی و خوشبختی داشته باشه. پس دوران کودکیش رو هم یه مقدار بزنیم جلو، برسیم به دوران دانشگاهش. توی همون دوران دانشگاه بود که با گیب آشنا میشه. اسم کامل گیب دیوید گابریل واتسون هست که همه گیب صداش میکردن و خب ما هم از اینجا به بعد همون گیب صداش میکنیم. وقتی که تینا و گیب با هم آشنا میشن، این اولین رابطه جدی بود برای گیب که واردش شده بود، اما برخلاف گیب تینا اینطوری نبود. این سومین رابطه جدی تینا میشد. جدی از این نظر که خب مثلا دوست دختر دوست پسرهایی که یکی دو هفته تو زندگی آدم میان و میرن و خب اون آدم نمیتونه به اونا بگه رابطه جدی دیگه. از این لحاظ منظورمه. تینا قبل از گیب 2 بار دیگه وارد رابطه شده بود با آدم‌های مختلف، اما هر کدوم به دلایلی قطع ارتباط براش به وجود اومده بود و حالا این بار سومی بود که امید داشت توی یک رابطه‌ای بتونه عمیق‌تر بمونه و اون شخص هم گیب بود. اولین بار قصد داشت با دوست پسرش اسکات مک‌کالک ازدواج کنه و حتی تا پای صحبت راجع به تشکیل خانواده، مراسم ازدواج، تا پای تمام این چیزا میرن، اما خب موفقیت آمیز نبود. این ازدواج به خاطر اختلاف بین تینا و اسکات به هم نخورد، بلکه مادر تینا اصلی ترین کسی بود که باعث شد این ارتباط از بین بره. مادر تینا از همون اول اصلا از اسکات خوشش نمی اومد. یه چیزی رو من در رابطه با خانواده تینا بگم. از اونجایی که خیلی به تینا علاقه داشتن، یه علاقه‌ای که شاید حتی خیلی وقتا افرادی که بچه‌هاشون رو خودشون به دنیا میارن چنین علاقه‌ای نشون نمیدن، یه مقدار رو انتخاب‌های تینا حساس بودن. نه که این حساسیت بد باشه یا آسیب زننده باشه، ولی خب یک مقدار بیش از حد بود. خیلی اصرار داشتن که تینا از هر چیزی بهترین چیزها رو انتخاب کنه. میخواد بره دانشگاه، بهترین دانشگاه. میخواد با یک نفر آشنا شه، بهترین رابطه باشه، بهترین
بهترین آدم باشه، میخواد مثلا سواری یک ماشینی بشه، بهترین ماشین باشه. حالا نه اینکه بگم حالا خیلی هم پولدار آنچنانی بودن اما خب خیلی سختگیر بودن و به خاطر همین سختگیری هم مادر تینا از اسکات خوشش نمی اومد. حالا چرا از اسکات خوشش نمی اومد؟ اسکات رد فلگی از خودش نشون میداد برای تینا؟ خیر، پسر خوب و معمولی و نرمالی بود، اما مادر تینا میگفت تو سنت خیلی کمه برای اینکه بخوای با اسکات وارد یک زندگی مشترک شی. تو هنوز خیلی جوونی، خیلی زوده، هنوز خیلی چیزا هست که توی زندگیت میتونی تجربه کنی. که البته توی این پوینت من با مادر تینا موافقم. تینا واقعا سنش کم بود برای اینکه بخواد با اسکات یک زندگی مشترک رو شروع کنه. پس در نهایت از اسکات جدا میشه. رابطه دوم تینا با یک آقایی به اسم استن بود. اون رابطه هم ناموفق بود. این دو نفر 3 سال با هم توی رابطه بودن ولی دچار اختلاف‌های خیلی شدید شدن و در نهایت با توافق هم دیگه جدا شدن. توی کریسمس ایو بود که توی یک پارتی دوستانه بین بقیه همکلاسی‌های تینا با گیب آشنا شد. رابطه‌شون از این روابطی نبود که تو نگاه اول خیلی از هم خوششون بیاد و یک دل نه صد دل علاقه پیدا کنن، ولی خب از همون ابتدا سعی می‌کردن آدم‌های ساپورتیوی باشن برای همدیگه. در واقع گیب هم خیلی به تینا ابراز علاقه نمی‌کرد، اما اینجوری هم رفتار میکرد که خب من خیلی سعی میکنم تو رو ساپورت کنم و نظرهای تو رو ساپورت کنم و همیشه حمایت من و اطراف خودت داری. خب این رفتارش باعث شد که تینا تا حدی بتونه به خاطر روابط ناموفقی که قبلا داشت از نظر منتالی ریکاور کنه. از این آشناییشون 2 سال میگذره و الان بعد از 2 سال گیب به تینا پیشنهاد ازدواج داد. تینا قبول کرد این پیشنهاد ازدواج رو، ولی به خاطر تجربه‌های تلخی که از گذشته داشت، به خاطر روابط قبلیش خیلی اصرار داشت که ببین من اوکی هم با هم ازدواج کنیم، ولی مادر و پدرم هم باید این ازدواج رو تایید کنن، پس بریم تا از اونها هم کسب اجازه کنی. ما الان توی سال 2003 هستیم. قراره گیب بره با خانواده تینا صحبت کنه، کسب اجازه کنه، بهشون بگه که من دوست دارم با دخترتون بقیه زندگیم رو بگذرونم و تصمیم میگیرن روز ولنتاین رو برای صحبت با خانواده تینا تعیین کنن. اما خب توی روز ولنتاین پدر تینا یه سری کار براش پیش اومد، نتونست توی این قرار حضور پیدا کنه و میندازنش چند روز عقب‌تر. بالاخره قرار شام رو میذارن، همه دور هم جمع میشن توی یک رستورانی داشتن با هم شام میخوردن و اونجا میشه که گیب میگه من دوست دارم تمام عمرم رو، باقی عمرم رو با دختر شما تینا سپری کنم. اما خب نمیدونست که قراره یک مقدار اون شب براش چالش باشه. چرا میگم چالش؟ پدر تینا از گیب میپرسه که ببینم تو واقعا عمیقا عاشق دختر من هستی؟ و خب من بهتون گفتم اصلا رابطه این 2 نفر از ابتدا حالتی نبود که یهو عشق در یک نگاه و این حرف ها. حالا نمیدونم خب وقتی 2 نفر اونقدر به هم علاقه ندارن چرا اصرار دارن که ازدواج کنن، ولی خب حالا به این موضوع همه میرسیم. اونجا وقتی پدر تینا این سوال رو پرسید گیب یه ذره هول شد، شروع کرد تته پته کردن و گفت که آخه هی اینجوری منومن کرد و پدر تینا ناراحت شد، فهمید که نه این عاشق دختر من نیست و گفت که ولش کن، این ازدواج رو فراموش کن. تو چطوری اومدی داری خواستگاری دختر من رو میکنی در حالی که هنوز تردید داری توی علاقت به دختر من؟ اما خب بعد از اون شب تینا با خانواده‌اش صحبت میکنه، به پدرش میگه من در واقع اونقدری خودم هم به گیب علاقه ندارم، ولی بابا من از تنها موندن خیلی میترسم و من نیاز دارم یکی تو زندگیم باشه، نیاز دارم یکی کنارم باشه. من و گیب یک دل نه صد دل عاشق هم نیستیم ولی از هم بدمون نمیاد و خب چه اشکالی داره وقتی میتونیم همو توی خیلی مسائل ساپورت کنیم، وقتی میتونیم به هم کمک کنیم. پس همین میشه که در نهایت خانواده تینا میگن خیلی خوب اوکی، ما توی تمام این زندگی دنبال این بودیم تو رو خوشبخت و خوشحال نگه داریم. اگر خودت از این ازدواج واقعا عمیقا خوشحالی و میپسندی، چرا که نه، ما با ازدواجتون موافقیم. آماده شدن برای مراسم ازدواج زمان و زحمت زیادی برای این زوج داشت. تینا سخت مشغول انتخاب کردن
اعضا و مهمون‌هایی که میخوان بیان، لباس عروس و مکان برگزاری مراسم ازدواج بود. گیب فقط مشغول انتخاب کردن مقصد ماحصل بود و کارهایی که مربوط به همین سفر ماحصله. اون اصلا براش مهم نبود که تینا دوست داره به کجا سفر کنه، نظر اون رو بپرسه، بگه خب مثلا پیشنهادت چیه، ماحصل دوتامونه دیگه، هانیمون هر دو داریم میریم، کجا دوست داری با هم بریم. به تنهایی همه برنامه‌ریزی‌های سفر رو واسه خودش انجام داده بود. حالا کجا میخواستن برن؟ سد بزرگ مرجانی توی اقیانوس آروم نزدیک استرالیا. میخواستن برن اونجا رو ویزیت کنن و اونجا غواصی کنن. همراههای قدیمی، این اسم براتون آشنا نیست؟ ما یک کیس جنایی دیگه هم در همین لوکیشن کاور کردیم، کیس نامبر 84. گیب قصد داشت که برن از چند تا کشتی که غرق شده بودن توی سال 1911 دیدن کنن، از جمله کشتی تایتانیک. فقط مشکل اینجا بود که تینا برخلاف گیب اصلا از غواصی خوشش نمی اومد. تینا اصلا غواص خوبی نبود، در واقع تنها تجربهش از شنا کردن توی استخرهای چند متری و حالا نه خیلی حتی پر عمق اونقدر زیاد بود، در همین حد. گیب اما ادعا میکرد که من خیلی غواص حرفه‌ای‌ام و دوره‌های غریق نژادی غواصی رو گذرونده بود. گیب 50 بار تجربه غواصی توی آبهای عمیق رو داشت. به هر حال برای اینکه ترس تینا کمتر شه از این موضوع غواصی کردن، حالا من نمیدونم چه کاری آدم هانیمونش بره جایی که ازش میترسه. میگن که خیلی خب بیا یک مربی غواصی برات میذاریم، تو با این مربی غواصی برو آموزش‌های لازم رو ببین تا برای روز هانیمونمون آماده باشی. تینا هم چند تا کلاس با یک غواص ماهر برمی‌داره. اما بعد از چند جلسه این غواص به گیب میگه ببین تینا هنوز آماده نیست که برید توی یه همچین لوکیشنی شروع کنید غواصی کردن. گیب به جای اینکه این حرف رو گوش کنه، به جای اینکه بگه خیلی خوب اوکی پس جلسات بیشتری برداریم، یا اصلا بابا جهنم چه اصراری حتما این اکتیویتی رو انجام بدیم، بریم یک لوکیشن دیگه یا اصلا من خودم تنها میرم غواصی میکنم، عصبانی میشه. به این غواص میگه تو هیچی بلد نیستی، تو هیچی حالت نیست، تو نتونستی به تینا چیزی یاد بدی و ما میریم اونجا، من خودم حواسم به تینا هست. 11 اکتبر مراسم ازدواجشون بود. همه چیز به خوبی برگزار شد، همه چیز عالی بود. 2 روز بعد تینا و گیب به یک سفر $10,000 سفر کردن که هزینه‌اش هم از همون گیفت های عروسیشون تامین شده بود. رفتن راهی استرالیا شدن. اول از شهر سیدنی بازدید کردن، به یه سری آکواریوم رفتن، باغ وحش سر زدن. تینا خیلی از دیدن مکانهای گردشگری مختلف لذت می برد، اما هر چقدر که بیشتر به اون روز غواصی نزدیک می شدن، تینا حالتی بود که بیشتر و بیشتر غمگین می شد. صبح روز 21 پرواز داشتن که برن به اون آیلند، میرسن به مقصدشون. بعد از ظهر با یک قایق به یکی از زیباترین نقاط روی زمین برای غواصی میرن. همون ابتدا کارمندهای شرکت غواصی متوجه میشن که این زوج غواصهای با تجربه‌ای نیستن. گیب توی دوره‌های غواصی شرکت کرده بود دیگه، اگه یادتون باشه گفتیم ادعا میکرد که خیلی ماهره. یه جوری بود با اون لوازم آشنا نبود، مشکل داشت. میدونید یه حالتی رفتار میکرد انگار بار اولشه که داره با این وسایل کار میکنه. حتی یه سری تست وجود داشت که هر کس به صورت تنها و تک نفره باید این تست ها رو میداد. تست های غواصی که افرادی که مسئولن، کارمندهای این شرکت های غواصی، ببینن که طرف مثلا غواصی چقدر بلده. گیب کمک تینا میکنه که توی این تست قبول شه و وقتی هم به تینا میگن که تو به کمک نیاز داری، تو نباید تنها بری توی آب غواصی کنی، تینا به گفته گیب میگه نه، گیب همراه من هست، گیب حواسش به من هست و من کمک نمیخوام. روز غواصی میرسه. اون روز شدت جریان آب زیاد بود. گیب به تینا کمک کرد تا تجهیزات غواصی که از آمریکا خریده بودن رو بررسی کنه. یه مخزن اکسیژن 11 لیتری رو برای خودش انتخاب کرده بود و به تینا یک مخزن 8.5 لیتری داده بود. ببینید این کارش خیلی خطرناکه. تینا بی تجربه است. شما باید اون 11 لیتری رو به تینا میدادی، 8.5 لیتری رو واسه خود انچوشکت برمیداشتی. در شروع رسیدن به اون مسیر کشتی تایتانیک که زیر آب میخواستن ببیننش، تقریبا همه چیز یک مقداری اوکی بود. تینا خیلی استرس داشت ولی خب تلاش میکرد با محیط خودش رو وفق بده.
حتی یه جا از بقیه نیروها میخواد که بهش وزنه وصل کنن تا بتونه به عمق بیشتری از آب بره و کشتی رو بهتر ببینه. یه سری سیستم کامپیوتری هم بهشون بود که توی این سیستم نشون میده سرعت غواص‌ها چقدره، چه میزان اکسیژن داخل مخزنشون دارن و چنین جزئیاتی. این کشتی 49 فیت زیر آب قرار داشت. تینا اول از همه شروع به غواصی کرد. گیب داشت پشت سرش میومد. اولش همه چیز خوب بود، اما یهو اینها رو گیب داره از اینجا بعد تعریف میکنه ها. یهو تینا وای میسته و اشاره میکنه که میخوام برم بالا. گیب متوجه شده بود که تینا ترسیده، پنیک کرده و تصمیم گرفت که توی همون عمق نگهش داره، آرومش کنه. تینا مرتب نفسهای عمیق میکشید و خب این کار توی همچین موقعیتی خطرناکه دیگه، شما اکسیژنت رو داری حروم میکنی. از یه جایی به بعد گیب فهمید که تینا اکسیژنش داره تموم میشه و در حال غرق شدنه. سعی کرد کمربند تینا رو بگیره که غرق نشه، اما دستش خورد و ماسکش جابجا شد، از صورتش در اومد. میره که ماسک خودش رو درست کنه، روی سرش جابجا کنه و این کار هم خیلی زیاد طول نکشید، ولی دید تینا خیلی ازش دور شده و رفته پایین. به جای اینکه خودش رو به تینا نزدیک کنه، تصمیم میگیره بره روی سطح آب و از غریق نژادها کمک بخواد. توی مسیر همینجوری که داشت میرفت بالا، یه غواص دیگه ای رو میبینه، بهش اشاره میکنه که مثلا ما یه شرایط خطرناکی داریم، باید کمکمون کنی، اما اون غواص علائم گیب رو نمیفهمه و بهش کمک نمیکنه. بالاخره خودش رو میرسونه به روی آب، به بقیه غریق نژادها و غواصها میگه که اینجوری شده، همسر من مثلا افتاده کف آب و میتونن اونا شیرجه بزنن تو آب برن سراغ تینا، اما دیگه خیلی دیر شده بود. تینا توی عمق 82 فیتی دراز کشیده بود و چشماش در حالی که باز بود از پشت ماسکش دیده میشد. اونا تینا رو بردن بالا، به مدت 40 دقیقه بهش تنفس مصنوعی دادن ولی بیفایده بود. توی تمام این مدتی که داشتن به تینا تنفس مصنوعی میدادن، گیب نیامده بود کنار همسرش وایسه. یه گوشه دیگه ایستاده بود و داشت نفسهای عمیق میکشید، رو اونور رو نگاه میکرد. به گفته کارمندای شرکت غواصی تو کل مسیر برگشت به ساحل، گیب لبخند میزد و حتی با مسافرهای دیگه ورق بازی کرد. جسد تینا رو میبرن برای معاینه. معاینات پزشکی قانونی نشون میداد با اینکه مرگ تینا مرگ خشونت آمیز نبوده، ولی روی بدن و گردنش کبودی و داخل سوراخ بینیش رد خون وجود داشته که این برای کسی که توی عمق 82 فیتی غرق شده چیز طبیعیه. توی خونش هیچ الکلی پیدا نکردن، اما یه سری دارو وجود داشت که این داروها هم چیزهای عجیبی نبود، داروهایی که معمولا شما وقتی دریا زده میشی همچین داروهایی مصرف میکنی. مقدار کمی مایع هم داخل ریه‌هاش پیدا شد که خب بالاخره آب وارد ریه‌هاش شده بود دیگه. گزارشات پزشکی قانونی نشون میده که تینا غرق شده، ولی ممکنه موقعی غرق شده باشه که از چند لحظه قبلش اکسیژنش تموم شده بوده. یعنی در واقع اینطوری بگیم غرق شدن در اثر تموم شدن اکسیژن. اما به هر حال مرگ تینا چیزی نبود که هر روز توی اون بخش و اون کشور و اون جزیره پیش بیاد. پس پلیس دریایی استرالیا تصمیم میگیره تا تجهیزات غواصی تینا و گیب رو بیشتر بررسی کنن. بعد از این حادثه بعضیا معتقد بودن که تینا احتمالاً به خاطر تجربه کم و یا رعایت نکردن نکات ایمنی غرق شده. ولی خب رفتار گیب واقعاً عجیب بود. گیب اصلاً از این حادثه ناراحت به نظر نمی اومد. گیب باید همونجا میمون تا پلیس تحقیقاتش رو انجام بده. یه چندین هفته‌ای هم طول میکشه تا پلیس بتونه تحقیقات کنه و از یه جایی به بعد گیب میفهمه که ای بابا من شدم مظنون اصلی پلیس ها. خب پس میخواستی کی مظنون بشه؟ من با مظنون شدم اینجا. بعد از یه جایی میفهمه اوکی خانواده تینا هم اتفاقا روش حساس شدن، روش مشکوکن و تمام مدت خانواده تینا داشتن به نیروی پلیس استرالیا میگفتن که ما به گیب مشکوکیم، گیب با دختر ما بود، گیب مسئول جون تینا بود. در انتها گیب رو میخوان برای بازجویی. توی بازجویی های اول گیب
رفتارش عجیب بود، مثلا یه سری جاها از شنیدن بعضی چیزا تعجب میکرد، یهو میزد زیر خنده، یه جاهایی گریه میکرد، مدام درخواست میکرد که من باید به خاطر گوش درد به پدرم زنگ بزنم، گوشام خیلی درد میکنه، بهم سردرد داده. بعد وقتی تلفن در اختیارش قرار دادن که با پدرش تماس بگیره، شروع کرد به پدرش التماس کردن که بابا برو به والدین و خانواده تینا اطلاع بده که این یک اتفاق بوده، یک حادثه بوده، بگو این شکشون رو از روی من بردارن. هر حال بازجویی‌ها با گیب تموم میشه و گیب میره یک خونه‌ای برای خودش اجاره میکنه، چون فعلا حق خروج از اون کشور رو نداشت و یه کار عجیب دیگه ای میکنه. گیب میگه مسافرتمون به خاطر مرگ تینا نیمه کاره مونده، فقط 24 ساعت از سفرمون رو تونستیم انجام بدیم، در صورتی که ما قرار بود توی این جزیره 2 روز باشیم، پس نصف مبلغی که بهتون دادم و شما باید به من برگردونید، من نتونستم از اون کشتی که مثلا فلان کشتی دیدن کنم. حالا کجاش عجیبه؟ کل قضیه عجیبه. تو همسرت مرده، همسرت از دنیا رفته، بعد به فکر حساب کتاب مالی و لذت کافی نبردن از سفرت هستی. حالا باز اگر مثلا یه آدمی بودی که با بدبختی این پول رو به دست آورده بودی، یعنی دار و کلیت رو فروخته بودی که بیا این صخره رو تماشا کنی، میگفتیم باشه، ولی گیب همچین آدمی نبود. به هر حال چند روز بعد مادر گیب خودش رو میرسونه پیشش، میخواست که پسرش رو ساپورت کنه، کنارش باشه و گیب خیلی اصرار داشت که قبل از مراسم خاکسپاری و قبل از انتقال جسد تینا، من دلم میخواد که یک بار برای بار آخر همسرم رو ببینم. بالاخره بهش اجازه میدن بره سردخونه که همسرش رو ببینه، اما به خاطر اینکه گیب مظنون اصلی پرونده بود، کارمند سردخونه به سرعت با کارآگاهی که روی پرونده تینا داشت کار میکرد تماس میگیره، میگه گیب اینجوریه، اومده اینجا میخواد جسد همسرش رو ببینه و ما لازم دونستیم که به شما خبر بدیم بیاید، چون به هر حال ممکنه یه سری از مدارک رو این آدم دستکاری کنه. اون کاراگاه خودش رو به سرعت میرسونه، بعد از حضور اون کاراگاه به گیب اجازه میدن وارد اتاق شه و همسرش رو ببینه و اون کاراگاه داشت از تمام این صحنه ها جاستین کیس فیلم میگرفت. یهو یک صحنه عجیبی میبینه که گیب در حالی که داشت گریه میکرد دست تینا رو گرفته بود و بهش میگه که منو ببخش، من نمیخواستم بهت آسیب بزنم. خب این خیلی چیز مهمی بود. این اتفاق رو، این صحنه رو این کاراگاه ریکورد میکنه. میدونید از چه نظر میگم مهم؟ شما اگر طی یک حادثه ای عزیزتون رو از دست داده باشید، نمیگید که نمیخواستم بهت آسیب بزنم. مثلا جمله های دیگه ای به کار میبرید، مثل این که خیلی متاسفم که دیگه کنارم نیستی، ببخش که نتونستم ازت محافظت کنم، ببخش که نتونستم نجاتت بدم. میدونید همچین حرفهایی بعضی وقتا درست آدم وقتی سوگواره ممکنه همچین حرفی هم مثل گیب بزنه، ولی خب یه مقدار مشکوک میشن بقیه بهش دیگه. به هر حال گیب برمیگرده به آمریکا، به محض اینکه پروازشون میشینه میگه که وای خیلی سرم درد میکنه، وای خیلی حالم بده، به خدمات پزشکی نیاز دارم. و چرا این کارو کرده بود؟ به خاطر اینکه پدر تینا هم توی فرودگاه اومده بود که گیب رو ببینه و گیب مثل چی از پدر تینا میترسید، با این کار میخواست با پدر تینا روبرو نشه. برسیم به مراسم خاکسپاری تینا. گیب یه کار عجیب دیگه میکنه توی این مراسم. حلقه ازدواج تینا رو در میاره و این حلقه رو دست خودش میکنه. بعد شروع میکنه گوشواره های تینا رو در آوردن. بعد میبینه که پدر تینا داره نگاش میکنه، همه دارن سنگین نگاش میکنن. گوشواره های تینا رو برمیداره میده دست پدر تینا، میگه اینا رو یادگاری داشته باشید. بعد از مراسم خاکسپاری به اونور، این دو تا خانواده دیگه با هم در ارتباط نبودن، کاملا با هم قطع ارتباط کردن، یعنی خانواده تینا و خانواده گیب. اما بعد از چند روز یکی از دوستای تینا اومده بود پیش خانواده تینا که مثلا حالا حالت تسلیت گفتن و متاسفم که تینا رو از دست دادین و ادای احترام و این داستانها، یه حرف عجیبی میزنه به پدر و مادر تینا. میگه که تینا به من بارها گفته بود که اصلا به گیب علاقه ای نداره و فقط به خاطر اینکه تنها نباشه، چون خیلی تو زندگیش احساس تنهایی میکرد، با گیب ازدواج کرد. و من یه چیز دیگر رو الان داره یادم میاد. تینا برای من تعریف کرد چند روز قبل از مراسم ازدواجشون گیب مجبورش کرده بود که با هم برن به یک شرکت بیمه‌ای
تینا خودش رو بیمه کنه که در صورت مرگش شرکت بیمه پول بده به اطرافیانش. حالا اسم کی رو نوشته بود توی این بیمه نامه؟ گیب اسم خودش رو به عنوان نفر اول نوشته بود. پدر تینا میره سراغ کارمند اون شرکت بیمه، این مسائل رو باشون در میون میذاره و اونا هم این موضوع رو تایید میکنن. چیز عجیب دیگه ای که میخوام بهتون بگم، پلیس از راننده تاکسی که تینا و گیب رو به کشتی رسونده بود بازجویی کرد و اون راننده تاکسی میگفت تمام مدت اون خانم یعنی تینا کل مسیر رو داشت گریه میکرد و گیب هیچ اهمیتی نمیداد، روشو کرده بود اونور از پنجره داشت بیرون رو نگاه میکرد. یه بار دیگه یکی دیگه از دوستای تینا، آماندا، یه موضوعی رو با بقیه مطرح میکنه. این موضوع هم خیلی عجیب بود توی همین زندگی کوتاه این دو نفر. اون موضوع این بودش که گیب یه بار بدون اجازه تینا داخل حموم ازش فیلم میگیره و این فیلمو توی جشن کریسمس در حالی که یک عالمه مهمون دعوت کرده بودن جلوی بقیه پلی میکنه. همه ناراحت بودن، همه از این حرکت گیب بدشون اومده بود، ولی گیب خودش هر بلند داشت میخندید و لذت میبرد از دیدن این فیلم. در نهایت هم یکی از مهمونان ناراحت میشه، فیلمو قطع میکنه و این در حالیه که تینا خیلی خجالت کشیده بود، یه گوشه وایساده بود و سرشو انداخته بود پایین. پلیس میره برای بررسی تجهیزات غواصی تینا و همین بررسی به ضرر گیب تموم میشه. گیب گفته بود تینا زمانی غرق شد که گیب داشته ماسکش رو از روی صورتش جابجا می‌کرده، یعنی دستش خورده بوده به ماسکش تکون خورده بوده، حالا باید این ماسک و جاشو درست می‌کرده. اما بر اساس تحقیقات پلیس مشخص شد که امکان نداره کسی بتونه به تنهایی زیر آب بدون یک منبع هوا ماسک رو روی صورت خودش جا بندازه. به علاوه یه چیز مهم دیگه، بازرسا بعد از تحقیقات بیشتر دوربین گیب رو پیدا کردن. نکته عجیب همون سلفی بود که من براتون اول کیس گفتم. توی این عکس گیب رو میبینیم که جلو وایساده و تینا که پشت تصویر افتاده روی زمین. گیب چند تا عکس سلفی زیر آب گرفت، لبخند زد، شستشو آورده بالا، انگار نه انگار که همسرش روی زمین افتاده و مرده. عکس با استفاده از این دوربین هایی که مخصوص زیر آب گرفته شده. این عکس زمانی گرفته شده بودش که گیب رفته بوده بالا، به بقیه گفته تینا مرده، درخواست کمک کرده. اگرم توی عکس دقت کنید یکی پشت گیب داره میره سمت جسد تینا و گیب وایساده، به جای اینکه بره سمت جسد تینا سلفی میگیره از خودش. پلیس باورش این بود که این سلفی بیرحمی و عدم غم و اندوه گیبو داره نشون میده. اواخر سال 2008 پلیس استرالیا گیب رو میخواد، دستگیرش میکنن. توی 5 جون 2009 دادگاه شروع میشه. برای اینکه نتونسته بود جون همسرش رو نجات بده، خودش رو گناهکار دونست و برای قتل در اثر غفلت به 18 ماه زندان محکوم شد. این 18 ماه رو میگذرونه، بعدش به آمریکا برمیگرده و 1 سال بعد هم به قتل درجه 1 توی دادگاه آمریکا متهم میشه. حالا این دادگاه‌ها چرا اتفاق افتاده بود؟ به خاطر اینکه دقیقاً 1 سال بعد از مرگ تینا، گیب بدو رفته بود، بیمه عمرش رو برداشته بود، استفاده کرده بود. خب بیمه هم بهش داده بود دیگه، چون باورشون این بود که تینا بر اثر حادثه از دنیا رفته. ولی بعدن که فهمیدن اوکی توی استرالیا گیب رو خواستن، 18 ماه بهش زندان دادن، وقتی پاش رسید آمریکا، اون شرکت بیمه هم ازش شکایت کرد. گفت ما به این آدم چند هزار دلار بیمه دادیم به خاطر اینکه فکر می‌کردیم همسرش اتفاقی از دنیا رفته. حالا ما داریم می‌بینیم نه، این آدم متهم شده بوده، پول ما رو بده بیاد، این حادثه نبوده، قتل انجام دادی. گیب برای خودش وکیل میگیره و وکیلش تمام مدت داشت توی دادگاه‌ها ادعا می‌کرد که مشکل این شرکته. این شرکت نتونسته سلامت توریست ها رو تضمین کنه. این شرکت متهم اصلی، اصلا گیب نباید اینجا توی دادگاه ها وایسه، اون مسئول اون شرکت باید وایسه. ولی خب این ادعاها هم به جایی نمیرسه. اما بریم تا چیزای عجیب دیگر رو توی دادگاه با هم بررسی کنیم. پلیس سیستم کامپیوتری که به گیب وصل بود رو بررسی کرد و فهمیدن اون وقتی که همسرش داشت غرق میشد به طرف شنا کرد، ولی وقتی میخواست به سطح آب برگرده هیچ عجله‌ای نکرد و طبق اون اینستراکشنی که
نشون داده میشد توی این دستگاه، بعد از رد کردن هر عمق یکم صبر میکرد، بعد ادامه میداد. یعنی تحقیقات پلیس داشت اینو به همه میگفت که گیب میتونست همسرش رو نجات بده، ولی انتخاب کرد که این کار رو نکنه. خیلی هم عجیبه دیگه. شما اگر همسرت کف اقیانوس افتاده باشه، با سریع ترین بیشترین سرعت ممکن خودت رو میرسونی روی آب، نه که هی هر از گاهی وایسی فس و فس کنی. حتی این رو هم بررسی میکنن که مخزن اکسیژن گیب کاملا کافی بود برای اینکه بره بالا، بقیه رو صدا کنه و بعد بیاد پایین. حالتی نبود که بگیم آخرای اکسیژنش بود، اکسیژن داشت کم می آورد واسه همین مکس میکرد. توی دادگاه به یه موضوع دیگه هم اشاره میکنن. به گیب میگن که درسته که تو مراسم خاکسپاری تلاش داشتی طلاهای همسرت رو در بیاری، و گیب هیچی نمیگه، یه لبخند میزنه، شونه‌هاشو اینجوری میده بالا، هیچ جوابی نمیده. خیلی این کارش عجیب بود. ببینید ما اینو توی چند تا پرونده دیگه هم با هم بررسی کردیم، گفتیم توی خیلی از کشورها، توی خیلی از آداب و رسوم‌ها، خیلی از آدم‌ها، خیلی از فرهنگ‌ها عادت دارن که اجساد عزیزانشون رو با دارایی‌هاشون دفن کنن. مثلا اگر عزیزشون مرده، طلاهاش هم باهاش دفن کنن، و تو رفتی داری حلقه‌شو در میاری، گوشواره‌هاشو در میاری، طلاهاشو در میاری، واسه خودت نگه میداری. خب خیلی این کار عجیبه. سوای حالا بی‌حرمتی به اون مراسم، بی‌احترامی به خانواده شخص مقتول، کارت کار عجیبیه. هر چقدر که دادگاه‌های بیشتر جلو میرفت، خب این جزئیات عجیبتر بیشتر و بیشتر رو میشد. بعضی ها معتقد بودن که گیب یک مرد شوخ طبع و مهربونه، میدونید طنزش بالاه، به خاطر شوخ طبعیش یه سری کارا رو میکنه، یخ کنی. یه سریای دیگه هم نظرشون این بود که نه، گیب اتفاقا یک آدم ظالم و خیلی خونسرده، یا یک آدم بی‌عاطفه است که هیچ گونه غم و اندوهی از خودش نشون نداده. همچنین یه چیز عجیب دیگه توی دادگاه ها مطرح میشه. پدر تینا عادت داشت تا یه مدتی هر روز میرفت سر خاک دخترش، میرفت اونجا، بادو به دخترش سر میزد، براش گل میذاشت و میزان زیادی هم گل میگرفت. بعد از یه مدت وقتی میرفت میدید تمام گل‌هایی که روز قبل خریده دیگه نیست. خب یعنی یه نفر میاد این گلا رو میدزده، و این هم بی‌احترامیه دیگه. شما وقتی، من حالا خودم خیلی عادت ندارم سر اینجور جاها برم، ولی قطعا خیلیاتون سر خاک عزیزان و آرامگاه اینجور جاها میرید، بی‌ادبیه دیگه. میدونید چی میگم؟ وقتی گل میذارید سر خاک عزیزتون، دوست دارید اون گلا بمونه حداقل تا چند روز، و پدر تینا فرداش میرفت میدید اون گلا اصلا نیستن. گلا اونقدر سنگین بودن که طوفان باید بیاد تا این گلا بلند شن. با باد اینا اتفاقی براشون نمیافته. میدونست یه کسی داره این گلا رو برمیداره، ولی خب آخه کی؟ چرا؟ برای همین دوربین کار میذاره اونجا. دوربین کار میذاره ببینید کی کدوم فلان فلان شده ای داره میاد این گلا رو میدزده، و در کمال تعجب میبینه گیبه. گیب میومد بعد از پدر تینا گلها رو برمیداشت و مستقیم مینداخت تو سطل آشغال. چرا باید این کار بکنی؟ چرا انقدر تو نفرت داری از تینا؟ برای چی گلا رو برمیداشتی؟ پدر تینا این فیلم ها رو و این موضوع رو توی دادگاه های گیب مطرح میکنه. گیب توی دادگاه در دفاع از خودش میگه نه دلیل داره من این گلا رو برمیداشتم. من و تینا توی سفر ماحصلمون وقتی با هم صحبت میکردیم راجع به این مسائل، تینا به من گفته بود که من دوست دارم بعد از مرگم هیچ کسی سر قبر من گل نذاره. خب خیلی این دفاع تو عجیب‌تر، یعنی هیچی نمیگفتی بهتر بود. اول از همه این که کدوم آدم عاقلی توی هانیمونش، تو ماحصلش میشینه راجع به مرگش صحبت میکنه؟ کی آخه این کارو میکنه؟ ما ماحصل میخوای بری اشغال کنی. بعدم اینکه چرا یه آدم باید همچین چیزی رو بگه؟ چرا یه آدم باید بگه؟ تینا هم مخصوصا این اخلاقی بود که اتفاقا نه تنها خیلی گل دوست داشت، بلکه خیلی به اینجور رسم و رسوم ها هم پایبند بود. چرا باید این آدم بیاد بگه که ببین اگه من مردم کسی سر قبر من گل نذاره؟ چرا تینا باید این حرفو بزنه؟ خب شاید تو مردی گیب، چرا فقط تینا باید راجع به خودش حرف میزد؟ چرا تینا رو بردی مجبورش کردی اون خودش رو بیمه عمر کنه؟ چرا تو خودت رو بیمه عمر نکردی؟ حالا از اون طرف تیم وکلای گیب میگفتن که گیب اگر که هدفش، دادستانی داشت میگفت این آدم قتل انجام داده، قتل عمد، به خاطر اینکه بیمه همسرش رو دریافت کنه. تیم وکلاش هم میگفتن نه،
این آدم اگر دنبال دریافت بیمه عمر بود، $33,000 پول گرفته از بیمه، بیشتر از این مبلغ رو، یعنی چندین هزار دلار بیشتر از این مبلغ رو گیب فقط هزینه کرده واسه تیم وکلاش، واسه ماها. این آدم اگه دنبال بیمه عمر بود چرا باید 2 برابر 3 برابر اون پول رو واسه وکیل بده؟ اما نظریه دادستانی این بود، به خاطر اینکه این آدم فکر نمی‌کرد گندش در بیاد و فکر می‌کرد همه چیز مثل یک حادثه خیلی عالی پیش بره، حالا که الان گندش در اومده حاضر چندین برابر اون بیمه عمر رو هزینه کنه که آبروش نره. هیئت منصفه هم معتقد بود که گیب اگر میخواست میتونست تینا رو نجات بده، چون گیب دوره‌های غواصی گذرونده بود. یادتونه اون اولش گفتم یه جوری با لوازم کار میکرد انگار ناشیه، در صورتی که ناشی نبود. گیب غواص حرفه‌ای بود. میدونید چرا اون کارو میکرد؟ به خاطر اینکه احتمالاً، این حالا نظریه است، میخواسته به اعضایی که اونجا هستن، به بقیه غریق نژادا و غواص‌ها نشون بده که ببینید من خیلی هم غواصی بلد نیستم، در حالی که ماهر بود، که اگر یه موقع کسی بهش مظنون شد بگه من که گفته بودم خیلی غواصی بلد نیستم. قرار میشه گیب آخرین دفاعیه خودش رو هم بکنه. رو به قاضی میگه با اینکه 7 سال از این حادثه میگذره، ولی روزی نیست که من به اون روز وحشتناک فکر نکنم. مردم همه من رو قاتل و مقصر مرگ تینا میدونن، اما به درد و رنجی که من دارم میکشم توجه نمیکنن. من وقتی تو خیابونا راه میرم مردم داد میزنن بهم، میگن که برات آرزوی مرگ میکنیم. پدر و مادر تینا حق دارن که نتونن منو ببخشن، چون بالاخره بچه‌شون با من بود، اما من از مردم تعجب میکنم که چرا با من اینطوری رفتار میکنن. در ادامه میگه که من میدونم به عنوان پدر و مادر تینا چقدر سخت آدم فرزندش رو از دست بده، اما خب هیچ کس راجع به این حرف نمیزنه که از دست دادن همسر مخصوصا توی ماه عسل میتونه به خودی خود خیلی سخت باشه. در انتها میگه اگر قرار باشه نقدی از من صورت بگیره، باید به خاطر اینکه من تلاشم اون لحظه، به خاطر اینکه حالا ترسیده بودم یا نمیتونستم درست فکر کنم، کافی نبوده من رو نقد کنید، نه اینکه مستقیم به من بگید من قاتلم. بعدم اینکه فراموش نکنید من 18 ماه زندان رفتم توی استرالیا و مجازاتم رو کشیدم. واقعیت مردم نمیتونستن حرفهای گیب رو باور کنن، اما خب توی دادگاه‌ها هیچ مدرکی هم نتونستن ارائه کنن که 100% نشون بده گیب قتل عمد یا حتی قتل غیر عمد انجام داده. قاضی اونو به خاطر کمبود شواهد قتل بیگناه دونست. بعد از دادگاهاش هیچ اخبار جدیدی راجع به گیب وجود نداره و آخرین بار توی همون سال 2012 بود دادگاهش تموم شد، با رسانه ها صحبت کرد. دیگه بعد از اون نه با رسانه ها حرف زده، نه وارد مستندی شده. تمام صحبت ها و اینوایت کردن ها رو که مثلا بیا با ما گپ بزن راجع به حادثه‌ای که اتفاق افتاده بود و ریجکت کرده. نه مشخصه کجاست، نه هیچ خبری ازش هست. من خیلی تحقیق کردم ببینم داره چیکار میکنه، اما کاملا از رسانه ها خودش رو دور نگه داشته. ولی خب تنها چیزی که ما میتونیم با قطعیت بگیم که بعد از این مرگ مشکوک همچنان این آدم داره آزادانه و راحت به زندگیش ادامه میده. پرونده ناراحت کننده تینا واتسون به اتمام رسید. زنی که توی روز ماه عسل خودش جونش رو از دست داد به طرز واقعا مشکوکی. من که اصلا به گیب حس خوبی ندارم، اما قبل از اینکه بریم راجع به این موضوع صحبت کنیم، چند لحظه راجع به تینا با هم حرف بزنیم و یادش رو زنده نگه داریم. زندگی تینا واتسون یک شعله درخشان بود که خیلی زود توسط همون شخصی که بیشتر از همه بهش اعتماد داشت خاموش شد. ماه عسل رویاییش قرار بود به جشن عشق و ماجراجویی تبدیل شه، اما حالا تبدیل شده بود به یک کابوس غم انگیز. سفری که قرار بود جشن عشقش باشه، اما تبدیل شد به مبارزه‌ای ناامید کننده برای بقا. داستان تینا برای ما یادآور اینه که خشونت خانگی میتونه برای هر کسی اتفاق بیفته، صرف نظر از سن، پیشینه یا وضعیت اجتماعی آدم‌ها. مرگ تینا چه تصادفی بود و چه قتل از قبل برنامه ریزی شده، به هر حال خانواده، دوستان و جامعه رو توی شوک فرو برد. پرونده تینا راهی چنل ما شد تا از علائم هشدار دهنده خشونت خانگی بیشتر صحبت کنیم، به امید جلوگیری از تکرار چنین فجایعی. یادش زنده و گرامی.
ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. حتما یادتون باشه برای من کامنت بذارید. از اون پرونده هاییه که خیلی مشتاقم کامنتاتون رو بخونم. شما نظرتون چیه؟ به نظرتون گیب واقعا بیگناهه یا اینکه بهش شک دارید؟ پس اون رفتارهای عجیب و غریبش قبل از ازدواج چی بود؟ اون موضوعی که قبل ماحصل بیا بریم واسه خودت بیمه عمر اوکی کن و منو بذار کسی که میخوام این بیمه رو دریافت کنم و خیلی یه سری چیزا اصلا با هم نمیخونه. و اینکه از ابتدا هم گیب اصلا عشق و علاقه به تینا نشون نداده بود، یعنی اصلا از ابتدا با عشق نیومده بود واسش جلو. نکنه یک نقشه هایی از همون اول تو سرش داشته. به هر حال برای من نظراتتون رو بنویسید، میخونم. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کردنتون خیلی من رو خوشحال میکنه و یادتون باشه لایک رو هم بزنید اگر تا الان نزدید. مواظب خودتون باشید. بدرود.